آمد میگوید به نزد باغ، نگاه کرد که یک جوان در دستش کوزه دارد و گلهای باغ آب میداد. حضرت گفتن السلام علیکم، درود و رحمت خدا به تو باد. و علیکم السلام گفتن. پیامبری خدا گفتن و در از پیامبر گرامی چگونه امروز برادرای ما خواهش میکنند در حقم دعا کن، در حق پدر و مادرم دعا کن. عالم ها یک وسیله اند برادرای عزیز، عالم ها را وسیله گذاشتن این جایزه در شریعت که عالم وسیله میگذاریم که در حق ما همیشه دعا کن و با واسطه عالم ما از پروردگار آنچه آرزوها داره میخواهیم حاصل شود. این در شریعت ما درست است. چگونه به اسماء حسنا و با صفاتهای پروردگار وسیله میگذاریم، همچنان عالم ها را وسیله گذاشتنم این درست است. حضرت گفتن در حقم یک دعا کن. گفتن فقط دعای من، مقصد من همین است که دعا کن که خداوند به مثال یک دانه گندم محبتش را در دل من جای کند. حضرت عیسی گفتند و مثال محبت یک دانه گندم در دل تو اگر جای شود، میدانی که تو قوت نمیکنی، دل تو پاره پاره می شود، تو این قوت پیدا کردن نمیتانی. تو حضرت خیلی نیستش دعا کن که خدا نصف دانه گندم در دل من عشق خودش را، محبت خودش را جای کند. حضرت دستش برداشتن، دعای پیامبرها همه تیری در نشان بود. دعا کردن خدایا همین بنده تو که میخواهد نصف دانه گندم محبت عشق در دلش باشد، خدایا نصیبش کن. دعا کردن، حضرت رفتن. از بین یک سال گذشت. امام غزالی میگوید آمد میبیند که باغ خراب شده است، در باغ کسی نیست. آن کوزه‌ای که آب میداد در یک گوشه باغ پرتافته شده است. حضرت پرسیدن اینجا یک جوان بود، این باغ این آباد بود، این چه است که نه جوان میبینم و این باغ خزان میبینم؟ گفتن حضرت از زمانی که شما دعا کردین در دل این همون عشق پیدا شد و این آدم دیوانه شد و کو و کو میگردد. میگه پروردگار مناجات کرد، خدایا گفت این بنده تو الحال در کجاست تا که من با او صحبتی کنم. میگه جبرائیل راهنمایی کرد، گفت پیغمبری خدا گفت در بین فلان صحرای به سوی خدا مناجات دارد. حضرت عیسی میگوید نزدش رفتم، بالا یک سنگ برآمده بود، چهرهش میگه به سوی آسمان گویا چیزی را میبیند، دیدش میگه به سوی پایان میپرتاید. گفتم السلام علیکم، جوابی نیست. باز تکرار کردم، 3 بار تکرار کردم سلامتیم، از جوان چیزی جواب نمی آید. ندای آمد که ای عیسی گفت این آدمی که در دل او، در وجود او نصف دانه گندم از عشق ما جا شده است، این سخن آدمی را دیگر نمیشنود، دیگر نمیشنود. گفتن قسم به عزتم گفتم پروردگار اگر اره را بگیر از بالای سر تا پایان پاش پاره بساز و درک نمی آورد. این عشق است، این محبت است که دوستای خدا، بنده های خدا این راه را برای خود آرزو میکردند، این راه را برای خود بهترین راه میدونستند.